سلام، چطوری بچه ها؟ محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدیم به جلسه چهارم از پکیج آنریل انجین. زودتر بریم سراغ آموزش که این جلسه فوق العاده مهمه. قبلش لایک بکنید، چنل رو سابسکرایب بکنید. برو بریم. این جلسه بچه ها قرار در مورد دستورهای حرکتی آنریل صحبت بکنیم و ببینیم مثلا چجوری میشه حرکت کرد داخل آنریل و یه سری کلیدهای میانبارم بهتون میگم که فوق العاده مهمه. پس این جلسه رو حتما یادداشت بکنید برای خودتون و یه کاغذ برداری بنویسید که یادتون نره حالا چیزایی که میگم و تمرین بکنید، چون این جلسه به بعد دیگه تمرینات شروع میشه و شما باید تمرین بکنید و پیش ببرید پروژه رو. من اینجا یه تب گیم باز میکنم، آرکیتکچر باز نمیکنم چون حالا بحث آموزشیه، چون این صفحه خاصی نداره. دوست دارم حالا یه صفحه باشه که هم ساده باشه هم اجسام داشته باشه که من راحت تر بگم. من این همین یه دونه بلنک و فرست پرسون رو روشن میکنم، یعنی در واقع باز میکنم. بریم داخلش. من یه سری نکات ریز بهتون بگم که فوق العاده سرعتتون رو میبره بالا و میتونه مثلا توی مثلا دارید یه لندسکیپ کار میکنید، راحت میتونید بیاید اون سفر رو در واقع مدیریت بکنید از لحاظ دستورهای حرکتی و حرکت بکنید و یه جوری راحت باشه براتون دیگه، چون اولین چیز که مهمه توی آنریل حرکت اون سوژه است و شما باید بتونید حرکت بکنید. خب بچه‌ها، شاید حالا خیلیاتون این سفر رو باز بکنید براتون اینجوری باز نشه، براتون شاید اینجوری باز بشه. نکنید اینجوری. از این به بعد کلا آنریل باز کردید معمولا بذارید رو این، چون همه چی این بغلا داره، همه چی اوکیه و هیچ مشکلی نداره و آدم راحت‌تر میتونه کار بکنه. خب الان ما میخوایم حرکت بکنیم داخل آنریل. بعد چی کار بکنیم؟ اول از همه کلیک راست موس یا کلیک چپ موس رو نگه میداریم. خب کلیک میکنیم نگه میداریم و گزینه W رو وقتی که بزنیم حرکت میکنه. اگر کلیک موس رو نگه ندیم W رو بزنیم مثلا هیچ اتفاق نمیفته. باید حتما یکی از اون کلیدهای موس رو نگه دارید و بعد W رو بزنید میره جلو. S رو بزنید میاد عقب، D رو بزنید میاد راست و A رو بزنید میره چپ. حالا E رو بزنید میاد بالا و Q رو بزنید میاد پایین. من اینجا همزمان تو همه این کارا رو وقتی انجام دارم میدم همش کلیک راست موسم، یعنی فشار دادم نگهش داشتم و راحت میتونم اینجوری تکون بدم. حالا ما میخوایم همینو گردن اون شخص رو مثلا بچرخونیم سمت بالا چپ راست، ببینیم چه جوری میشه. نکنید کلیک موسم و فقط کلیک سمت راست موسم رو تکون میدم. نکنید خیلی راحت بالا پایین میشه. نکنید حالا این حرکت نمیکنه، فقط گردنشو تکون میده. خب حالا بخوایم اینو بیایم یه کاری بکنیم حرکت بکنه، با موس حرکت بکنه. یه روش هست که کلیک چپ موس وقتی که شما نگه دارید رو به جلو بکشید، موسو میره جلو، رو به عقب بکشید میاد عقب. بذارید من برم اینجا چون یه حالت صفحه خوبی داره اینجا مثلا باشه. نکنید الان این مکعب رو میبینید، میخوام برسم به اون مکعب. نکنید کلیک چپ موس رو نگه داشتم، همینجا دارم میرم جلو و بزنم میاد عقب. حالا با غلطک موس هم میشه اینجوری جلو عقب کنید میره سمتش و میاد عقب و غلطک موس رو به سمت داخل فشار بدی، اینو پن میکنه، یعنی جای دوربین رو تغییر میده. فقط توی محور مثلا ایگرگ جلو عقب نمیره، فقط رو این صفحه دو بعدی تکون میخوره و اینا خب یه سری حرکاتن که فوق العاده مهمن و 100% بیشترتون بلدید، چون توی بازی ها استفاده میشه، همه جا این حرکت رو همه استفاده میکنن. حالا ما میخوایم بیایم و سرعت این عقب و جلو رفتن رو تنظیم بکنیم. بعد چیکار بکنیم؟ اینجا یه عکس دوربین است بچه‌ها، ببینید اینو من زیادش بکنم میاد عقب، یه دفعه میره جلو. این سرعتشه. من اینو معمولا روی 4 میذارم اینجوری. توی حجمایی که پروژه‌ای که خارجیان یعنی نمای خارجی دارن معمولا 4 میذارم. اونا که داخلیان 2 3 اینجور چیزا میذارم که راحت تر بتونن تو فضای داخلی بچرخم.
حالا تنظیمش کردیم، یه گزینه این پایین داره، برای ما چیکار میکنه؟ ناکنید بچا این یک نوشه، یعنی حالا یک واحد از اینا. خب الان من بزنم ناکنید مثلا از اینجا، ناکنید از اینجا مثلا میرسه به این خطه، از اینجا میرسه به اینجا. خب ناکنید به این صورت میرسه جلو. حالا ما میخوایم این فاصله ها رو بیشتر بکنیم، یعنی از اینجا یه دفعه بپره بیاد اینجا. اینو میتونیم چیکار بکنیم؟ واحدش رو بیشتر بکنیم، مثلا میذاریم 50، مثلا 46. الان من یه دونه کلیک بکنم نکنید مثلا رد شده از حجم، ببینید یه دفعه میره جلو. حالا من یک میذارم، بذار اینو حالا همون 4 باشه، اینو مثلا میذارم یک، نکنید اینقدر مدقه. حالا مثلا میذارم 94، نکنید چقدر فقط اینو معمولا همون یک بذاری باشه و با این تنظیم بکنید، خیلی راحت. حالا به این حجم بخوایم برسیم، یه دونه این بود که با دوربین نزدیک بشیم. یه روش دیگه هم داره، مثلا یکی از این حجما رو کلیک میکنم، کلید F رو کیبورد بزنم میرسه به حجم، به همین راحتی و به همین خوشمزدگی. حالا یه روش زوم دیگه هم داریم، مثلا شما دارید تو این فضا راه میرید، فکر کنید مثلا این فضای خارجیه، دارید راه میرید اینجوری. خب میخواید مثلا فقط دوربین موقتا زوم کنه روی این مکعبه. خب کلید C رو بزنید روی کیبورد، من همزمان کلیک راست موسم در واقع فشار دارم نگه داشتم. کلید C رو بزنید نکنید زوم میکنه روش، Z رو بزنید برمیگرده عقب، میرسم اینجوری میشه، حالت خیلی پرسپکتیو میشه. و کلیک موس رو ول کنید برمیگرده حالت قبل. نکنید الان کلیک موس رو من ول میکنم برگشت. این تو فضای داخلی بچه‌ها فوق العاده استفاده میشه و عالیه و همه میتونن استفاده بکنن. نکته بعدی، ببینید بچه‌ها اینجا ما یه سری علامت داریم، اینا رو من کامل بهتون توضیح میدم، مثلا چیز خیلی سختی نیستش. من مثلا میخوام از این زاویه مثلا رندر بگیرم، از اینجا مثلا اینجوری، مثلا از این مکعب رندر بگیرم، ولی خب اینا هنوز هستن. ببینید اینا هنوز هست. چیکار کنم نباشه؟ کلید جی روی کیبورد رو بزنید اینا میره دیگه، هیچ چی نیست داخل صحنه دیگه، فقط آبجکت ها هستن، هیچ چیز که حالت دستوری داره بعد توی کارمونه برای ما نیست. دوباره کلید جی رو بزنید، این حالت گیم مود دیگه، اینجا میتونید تنظیم بکنید. نکنید جی هم شورتکاتش نکنید گیم ویو، اینو میان ببینید تعمیراتی. حالا همه اینا رو من بهتون توضیح خواهم داد. نکته بعدی، قبل اینکه حالا بریم سراغ حرکت این آبجکت ها و این قسمت بالا رو کامل بهتون توضیح بدم، بذارید من اینا رو خاموش بکنم. یه حرکت هست که همه به دردشون میخوره، این که چجوری میتونیم آبجکت ها رو هایدش بکنیم و بخوایم مثلا این نباشه، نکنید اینجوری نباشه. حالا پاک نکردم و هایدش کردم. اینجوری چجوری میتونیم این کار انجام بدیم؟ میتونیم یه روی آبجکت کلیک بکنیم و کلید H رو بزنیم و این هاید بشه. نکنید هاید شد و دوباره کنترل H بزنیم این برمیگرده دوباره. حالا روش هم حالا میشه کلیک کرد، حالا قسمت ویزیبیلیتی هاید سلکت رو بزنیم اینم هاید میشه. حالا این قسمت ها رو من بهتون توضیح خواهم داد تو پروژه ها، ولی در همین حد یاد بگیرید کافیه. یه حالت حالا شورتکات یا همون کلیک که توی آنریل استفاده میشه واسه بحث حرکت تو فضاست که به نظرم فوق العاده مهمه، اینه که شما بتونید دور یه دونه آبجکت بچرخید، مثلا دور این بتونید بچرخید. چیکار میکنید؟ آلت رو نگه میدارید و کلیک چپ موس رو من اینو حرکت بدم، ببینید آلت رو نگه میدارید و کلیک چپ موس رو میگیرید و با موس میچرخونید. نکنید دور این آبجکت برای ما میچرخه. مثلا این آلت رو نگه داشتم، هر جا که گیزمو باشه صدای منم خروسی میشه، هر جا که این گیزموه باشه دور اون میچرخه. نکنید حالا بریم سراغ بخش سلکشن کار و ببینید چجوری میتونیم سلکت بکنیم پروژه ها رو، در واقع آبجکت ها رو، و روتیتش بکنیم، مووش بکنیم، اسکیلش بکنیم. اولی که نکته‌ای که هستش این که ما میخوایم چند تا آبجکت رو با هم دیگه سلکت بکنیم، مثلا اینو با اینو
اینو همه رو با هم دیگه سلکتش بکنیم. بعد چیکار بکنیم؟ کلید کنترل رو نگه می‌داریم، اینو سلکت کردیم، حالا کنترل رو نگه می‌داریم و اینا هم سلکت می‌کنیم. اینا همه با هم دیگه سلکت میشه و به راحتی میتونیم اینو داشته باشیم. حالا من به عنوان مثال اینو میخوام کپی بکنم توی این محور، مثلا برم اینجا بهتره، از بالا اینجوری. من اینو بچه ها میخوام کپیش کنم سمت چپ. چی کار میکنیم؟ بیایم روی گزینه موو، حالا من اینا رو بهتون میگم، آلت رو نگه میداریم و اینو کپیش میکنیم به این صورت. حالا اگه شیفت رو باهاش نگه داریم، ما هم باهاش میریم جلو، نکنید با کپی میریم جلو. آلت و شیفت و موس اینجوری راحت میریم جلو و خیلی هم راحته. حالا این قسمتی که اینجا داریم بخش سلکشنه، با این میتونید خب سلکت بکنید دیگه، هیچ کار دیگه ای نمیشه کرد، فقط سلکت میکنه. حالا بخوام اگه اینو تکون بدیم، رو موو میزنیم این تکون میخوره، نکنید روی این محور ایگرگ بیام اینور X و Z. خب اگه بخوام روی Z و مثلا X تکون بدیم میایم اینجا رو میگیریم وسطو. اگه بخوایم Y و X اینجا و اگر بخوایم Z و Y اینجا، یه هیچ جای دیگه نمیره، فقط توی این محور بر ما تکون میخوره و میتونیم حالا از این استفاده بکنیم. حالا همین رو ما بخوایم روتیتش بکنیم، مثلا من اینو میارم اینجا، میارمش این بالا، میخوام همین رو من روتیتش بکنم، اینو میزنیم به راحتی روتیت میشه. نکنید خیلی نرم و خوب این برای ما روتیت میشه. حالا میخوایم همین رو اسکیلش بکنیم، خیلی راحت تو محورهای مختلف برای ما اسکیل میشه و راحت میتونیم اینو داشته باشیم. این وسطش اگه بزنیم نکنید با هم دیگه بزرگ میشه و مثلا آبجکت، حالا صندلی یا هر چیز دیگه ای داشته باشیم، خیلی راحت میتونیم اینجا ازش استفاده بکنیم. مثلا اینجا رو ببینید، اگه ما اینجا این صندلی بذاریم اینجا، اینو بیایم روتیتش بکنیم، مثلا میخوام اینو اسکیلش بکنم، اگه میخوام همش با هم دیگه اسکیل بشه این وسط به راحتی اسکیل میشه. اگر نکنید دیگه اینجوری بکنیم دیگه آبجکت خراب میشه. این تو بعضی جا برای ما کاربرد داره، یه محوره انجام بدیم روی آبجکت ها، نه آبجکت ها چون خراب میشن. مثلا میخوایم این کف رو بزرگش بکنیم، مثلا از اینجاها مثلا اینجوری، ببینید الان اینجا رو اضافه میشه. اینجا بخوایم اضافه بکنیم میتونیم مثلا چیزایی که یکم مهم نیستن توی کادر ما نیستن، میتونیم یه طرف بزرگ کنیم و راحت تر حالا میشه ازش استفاده کرد. حالا ما اینو روتیت و نمیدونم موو و اسکیل رو انجام دادیم. حالا ما میخوایم اینا رو با ابعاد و اندازه انجام بدیم. یعنی چی؟ برم رو این F رو بزنم، برم رو این، مثلا اینو بیارم بالا. اینو من میخوام به عنوان مثال 90 درجه مثلا اینوری بچرخونم، میخوام دقیق 90 درجه بشه، یا میخوام دقیق مثلا یه واحد دو واحد بیاد جلو. اینجا ما این موو داریم اینجا دیگه بچه‌ها، درسته؟ این کلیپ میانبراشون هم چیه؟ W موو، E روتیت و R اسکیله. W رو میذارم که راحت‌تر داشته باشیم. اینو بچه‌ها میبینید اگه ما اینو روشن بکنیم میگه 10 واحد برای من ببر جلو. خب نکنید، فکر میکنم هر کدوم از این مربع ها 10 واحده، نکنید نصفش 10 واحد یعنی 20 واحده، نکنید چجوری میره جلو، 10 واحد هی میره، هر مربع 20 واحده. حالا اگه این بکنیم مثلا 20، مثلا بکنیم 50، حالا فکر کنم 2 تا نصفی بره جلو، نکنید البته خاموشه، بذارید برگردم عقب، یاد ما چه روشن باشه. الان این اینجا باید بیاد، یعنی این دوتا رد بکنه بیاد وسط واسه، دیدید؟ این پس برای اینه، پس خاموشش بکنیم. این برای مووه بچه ها، برای موو استفاده میشه. حالا اینو روی این میذاریم مثلا که یه واحد بره، مثلا روی 100 بذاریم، نه کنیم روشنش کنیم، این تیکه تیکه میره جلو. اینو وقتی خاموش بکنیم نرم میره جلو. روتیت چی؟
به من میگه 10 درجه 10 درجه برای من بچرخ کنید. 10 20 30 40 50 60 70 80 90. بکنید 90 درجه برای من چرخید. دوباره میگه از اینجا برای من 90 درجه نکن. 50 60 80 90. اینجا رو درجه‌اشو میتونید تنظیم بکنید و اینجا هم برای اسکیله که مثلا میگه اینقدر برای من اسکیل کن نکنید. یه دفعه ای اسکیل میکنه. این خاموش باشه خیلی نرم تره نکنید. میبینید خیلی راحته، چیز خاصی نداره واقعا. اینا که بچه برای اینکه حالا صفحاتو داشته باشید این 3D Max و راحت میتونید بیاید اینجا با کلیک چپ اینو سلکتش بکنید. نکنید اینور سلکت شد، مثلا از قسمت بالا راحت میتونیم اینو سلکتش بکنیم و داشته باشیم. حالا اینو بزنیم، اینو بزرگش بکنیم. اینا رو من کامل جلسه بعدی بهتون توضیح میدم که اینا چی ان کاملا. حالا نکته دیگه هم که هستش، ببینید بچه‌ها من اینجا اومدم اینو روتیتش کردم دیگه. من مثلا اسکیلشو زیاد میکنم. خب میام اینو روتیتش میکنم. نکنید این از وسط برای ما روتیت میشه. نکنید از این وسط، نکنید گیزمو میبینید کجاست، این وسطه. خب من میخوام این روتیته برای من از این گوشه انجام شه، یعنی این ساعت یا از اینجا میخوام بیارم این وسط. چیکار میتونم انجام بدم؟ قلتک موسو میایم روی این قلتک موسو رو به داخل فشار میدیم و عکس موو میاد اینجا. خب قبل اینکه حالا فشار بدیم روی قلتک موسو رو به داخل فشار میدیم، اینجا اینو میگیره میارتش اینجا. حالا بعضی موقعی زیاد دقیقم نیستش، دستی خودتون با اینو تنظیمش بکنید. نکنید دیدید نکته‌ای که هستش، نکنید من اگه این ور کلیک بکنم دوباره اینجا کلیک بکنم این میره سر جاش. چیکار بکنیم که همینجا ثابت باشه؟ دوباره میگیریم میگیریم اینجا، الان میریم سر جاشه. خیلی رفته پایین. همینجا خب روش کلیک راست میکنیم و اینجا پیوت رو میزنیم و ست از پیوت آفست رو بزنیم دیگه. نکنید این ور من کلیک بکنم اینو بزنم این دوباره سر جاشه و اینجا راحت تر میتونیم نکنیم مثل عقربه های ساعت میتونیم روتیتش بکنیم، حالا انیمیشنش بکنیم یا مثلا از اینجا. اینو دیگه خیلی راحته. حالا این دوتا گزینه میمونه. این دوتا چی هن؟ من روی یه صد شیب دار بگم کارم خیلی بهتر باشه. ببین بچه‌ها ما اینجا یه صد شیب دار داریم. اینجا ما میخوایم این مکعبی که اینجا داریم و میارم اینجا من میخوام بنشونم اینجا. بعد چیکار بکنم؟ میتونم بیام این گزینه رو بزنم اینو و تیکشو بزنم و اینم صرف باشه. از اینجا وقتی که اینو بگیرم با کلیک چپ نکنید همراستا با اون شد. حالا کنم بیارم اینجا نکنید، حالا اینجا دوباره صاف شد. میارم اینجا نکنید اینجوری شد. حالا اینو میتونم بگیرم بیام اینجا نکنید چسبید اینجا. حالا اسکیلش من اگه بزرگتر بکنم بهتر مشخص میشه. ببینید یه نکته‌ای که داره، ببین نکنید چقدر خوب داره انجام میشه این. مثلا شما فکر کنید یه دوچرخه دارید اینجا داره میره بالا، راحت میتونید بذارید. یا مثلا یه دونه اینجا مثلا یه موشک دارید میخواد بزنید پرواز کنه بره بالا، یعنی راحت میتونید اینجا حالا بذارید اینجا و اینجا راحت تر، یعنی بچسبه به کف. حالا نکته‌ای که هستش ما این کار رو انجام دادیم خب، اما یه نکته‌ای هست، این که اینی که الان ما آوردیم اینجا گذاشتیم اینجا، ببینید این گیزموش در واقع همراستا با این نیست، یعنی گیزموش صافه ولی خود این کجه. بعد چیکار بکنیم که صاف بشه؟ بذارید من یه دونه
حجم دیگه ای، یعنی اینو بیارم اینجا، روتیتش بکنم اینوری مثلا. اوکی بچه الان گیزمو این صافه، من اینو اینجوری میکنم، اینو مثلا اینجوری میخوابونم زمین. با اینم میتونیم تنظیم بکنیم ما، ببینید حالا اینجا اینوری، حالا اینوری نمیشه. من اینو روتیتش میکنم اینوری. خب نکنید اینجا رو، الان گیزمو صافه، من میخوام این همراستای این بشه. الان من تکون بدم اینجوری حرکت میکنه برای من، اینجوری حرکت میکنه برای من نمیخوام اینجوری حرکت بکنه. میام اینو میزنم، نکن گیزمو اینجوری شد، همراستای این شد. نکن الان اینجوری حرکت میکنه. مثلا توی راحت اینجا، حالا این قسمت نه، حالا میتونی روشن بکنید، حالا تو جهت‌های مختلف هم حالا میشه انجام داد. مثلا این وریش میکنیم و نکنید دیگه همراستای این شد. اگه اینجوری باشه نکن اینجوری میاد، نکنید چجوری اینجا اصلا کامل جدا میشه. حالا نکته ای که هستش، من اینو دوباره اینو میزنم، اینو میچسبونم اینجا. نکنید بچا این الان نصفش زیر زمینه دیگه، نکنید رفته زیر. ما میخوایم این بیاد بالا، بعد چیکار بکنیم؟ اینو میزنیم و اینجا بهش آفست میدیم، مثلا میزنیم آقا 6 تا بیاد بالا، دوباره اینو تکون میدیم، یه کوچولو اومد بالا فکر میکنم، مثلا میذاریم 200. نکنید داره کم کم میاد بالا، میذاریم مثلا 300. ببینید کم کم داره میاد بالا، ببینید اینجا کامل برای ما فاصله گرفت و به نظر من اوکی و خیلی خوب، خیلی کارا رو میشه باش انجام داد. بحث دیگه ای که میمونه بحث کپی کردن. البته کپی کردن بهتون گفتم که با آلت و البته من اینو خاموشش بکنم، این موقع رفتیم بالا فکر میکنم، کجا رفت که با آلت حالا کپی میکنیم اینجوری، آلت شیفت هم که میکشه جلو. حالا ما میخوایم کنترل سی کنترل وی کنیم، عین ویندوز کنترل سی کنترل وی، نکنید رو خودش کپی کرد. ببین الان اینجا هیچی نیست دیگه، کنترل سی کنترل وی، یه دونه رفت زیرش و این اینجا داریم. حالا من میخوام این سه تا رو با هم دیگه گروپش کنم، میخوام با هم دیگه تکون بخوره. کنترل رو نگه میدارم، اینا رو سلکتش میکنم و گروپش میکنم و الان گروپ شد، الان یه دونه شدن. ببینید اینجا هم همینطور سلکت شد و گروپ شد. و حالا میتونم بیام اینجا آن گروپش کنم. حالا همینو من میخوام اصلا این آبجکت هم مثلا این نیمکت هم دیگه ثابت اینجاست، یعنی توی فضای داخلی مثلا ثابت اینجاست. خب من نمیخوام دستم یه دفعه بخوره این حرکت بکنه. بعد چیکار بکنم؟ میام روش و تو قسمت ترانسفورم لاک رو میزنم و این لاک میشه، قفل میشه دیگه، هیچ گیزمویی روش نمیاد، هیچ کاری دیگه ای نمیتونی بکنی. مثلا مثل این اینجوری این فلش ها نمیاره. ببینید کامل. حالا میخوایم اینو در بیاریم از تو چیز قفل بودن، اینو میزنیم و در میاد و راحت تر میتونیم مدیریتش بکنیم. نکته دیگه هم که هستش واسه گروپ کردن، مثلا این دوتا رو بخوایم گروپش بکنیم، میتونیم کنترل جی رو بزنیم این دوتا گروپ بشن. حالا این کلید میان بردش دیگه همینجا هست، کنترل جی بغلش معمولا مینویسه که چیا هستن. خب بچه‌ها مرسی که تا آخر آموزش با هم بودید و این نکات رو در واقع یاد گرفتید. امیدوارم که مفید بوده باشه و همتون بتونید یه دونه اینا رو بزنم. امیدوارم که تمرین بکنید و 100% توی این پروژه هامون و حالا یادگیریمون 100% خیلی به دردمون میخوره و میتونیم پروژه هامون رو باهاش جمع بکنیم. مرسی از همتون، مرسی که تا آخر آموزش با هم بودید. تا جلسه بعد فعلا خدا نگهدار.